سلام عرض می‌کنم خدمتتون. با جلسه 28م از آموزش رویت معماری در خدمتتون هستم. قراره توی این جلسه در محیط فامیلی یاد بگیریم چطوری فرم‌های مختلف رو ترسیم کنیم و بیشتر از اون توی این جلسه به این می‌پردازم که ویژگی‌های این فرم‌ها چی هستن، چون یک ویژگی‌های ثابتی رو تمام این فرم‌ها با هم دارن. خب قبل از اینکه بخوام آموزش رو شروع کنم ازتون خواهش مندم که اگر ما رو در یوتیوب تماشا می‌فرمایید کانال ما رو سابسکرایب کنید و ویدیو رو لایک بفرمایید و اگر ما رو در آپارات تماشا می‌کنید کانال ما رو دنبال کنید و ویدیو رو لایک کنید تا حامی ما در ادامه ضبط این آموزش‌ها و این مسیر باشید. خب طبق معمول ابتداً وارد رویت میشم. بنده دوره آموزش رویت معماری جلسه 28م آموزش پنل فرمز و منوی پراپرتیز پارت 1. ما این جلسه به 2 پارت تقسیم کردیم چون زمان زیادی طول نکشه و خسته کننده نشه براتون. خب در قسمت تب کریتمون اول میخوایم بیایم و یک فامیلی رو با هم باز کنیم. خب بعد در مورد اکستروژن یه صحبتی با هم بکنیم، در مورد دبس توی منوی آپشن بار در مورد اکستروژن صحبت کنیم، گزینه چین رو بگیم، گزینه آفست رو بگیم و گزینه ردیوس یا همون فیلتی که توی اتوکد شما میبینید. بعد از اون وارد منوی پراپرتیزش میشیم که دوباره برمیگردیم سراغ در حقیقت پاورپوینت. خب من رویت رو باز کنم، اینا رو ببندیم و از ابتدای فامیلی نیو میزنم انگلیش و اینجا من متریک جنریک مدل رو انتخاب میکنم، اوپن رو میزنم. این محیط برای من بازیشه. ببینید وقتی محیط فامیلی شما بازیشه 4 تا پنجره هم همزمان باش بازیشه که یکی دید تیریدی تونه، یکی دید فرانته، یکی دید لفت رایت چون فرقی نداره یکی گذاشته، فرانت و بک رو هم یکی ازش گذاشته و یکی هم رف لولتون هستش. خب اینجا توی تب کریت قسمت پنل فرمز ما یک سری آبجکت ها داریم مثل اکستروژن، بند، ریوالو، سویپ، سویت فلم و وید فرمز که حالا ما چون تمام آیتم های ترسیمی ما هستن یک پراپرتیز هم بیشتر، یعنی اگه پراپرتیز اکستروژن رو شما یاد بگیری انگار پراپرتیز بقیه رو هم یاد گرفتی. من اکستروژن رو میزنم. خب همونطوری که مثل دیوارها توی ما وارد مودیفای میشیم و پنل درو شما میتونید انواع ترسیمات رو اینجا انجام بدید. من با این خط ترسیمامو انجام میدم. خب یک شکلی رو به این شکل ترسیم میکنم. چند تا نکته هستم باید اینجا بهتون بگم. یک، وقتی الان بیام تو تب کریت تمام آیتم های من غیر فعاله. دلیلش اینه که تو تب مودیفای من هنوز این تیکه سبز رو نذارم و ترسیم من پایان پیدا نکرده. ترسیم من زمانی پایان پیدا میکنه که این فینیش رو من بزنم. یه دفت داریم که ارتفاع این قطعه است، در حقیقت هم به معنی عمق یا هم ارتفاع این قطعه، ارتفاعی که میتونه بگیره. یه چین داریم که توی دیوارها هم داشتیم به صورت زنجیروار پشت هم ترسیم میکنه. اگه این کلید خاموش باشه تکی تکی ترسیم میکنه. یه آفست داریم، فاصله که داره از جایی که ترسیم میکنه نسبت اون فاصله آفست میشه اون ترسیم ما. و یه ردیوس یا شعاع داریم که وقتی که داری دو تا زر رو عمود به هم میکنی یک پخش رو به اندازه شعاعی که شما بدی در اینجا ایجاد کنی که توی اتوکد گفتیم همون دستور فیلت هستش. خب من به ترسیمم پایان میدم
شما با اون آیتم آشنا شدید. میام اینجا این قطعه رو که انتخاب میکنم یه عمق داره که بهتون گفتم چیه. بریم از کنار نگاش کنیم. الان این همون 250 که داشتیم میدیدیم. خب حالا برمیگردم بریم سراغ چی؟ بریم سراغ این که ما توی پراپرتیز میخوایم در مورد در حقیقت دپث صحبت کردیم، چین و آفست و ردیوس صحبت کردیم و دیدیم که 4 دید با هم بازش یه دونه ترسیم کردیم، فینیش رو زدیم. میخوایم بیایم یه توضیحی بدیم در مورد این که پراپرتیزاش چی داره. یه اکستروژن اند داره که میریم توش در حقیقت خود محیط رویت بهتون توضیح میدم، اینجا نمیخوام توضیح شفاهی بدم. یه اکستروژن استارت داره که میخواید آشنا بشید و اینکه چه موقع همه آیکون‌های تب کریت غیر فعال است که بهتون توضیح دادم. وقتی داشتیم ترسیم میکنیم تا زمانی که فینیش رو نزده بودیم آیکونمون غیر فعال بود. توضیح اینکه چطور میتونیم بفهمیم کدوم رفرنس فعاله، رفرنس پلن میخوایم رو کدوم رفرنس پلن ترسیم انجام دادیم، اینو بهتون توضیح میدم. گزینه ورک پلین رو توی منوی پراپرتیز بهتون میگم و توضیح این که اگر دپث رو تغییر بدیم اکستروژن استارت تغییر میکنه و اکستروژن اند تغییر میکنه که اینو تو محیط خواهید دید. ببینید این که الان این گوجا ترسیم شده تو منوی پراپرتیز یه قسمتی دارم به نام کانسترینتس به شما ورک پلین یا صفحه کاری که این توش ترسیم شده داره نشون میده. level ref.level شما این قضیه رو از طریق ست میتونستی تنظیم کنی که مثلا من کدوم صفحه کاری میخوام فعال بشود. اینا رو قبلا توضیحشو دادیم. خب حالا میخوام بیام اینجا و گزینه های اکستروژن استارت و اکستروژن اند رو بهتون بگم. اکستروژن استارت به شما میگه که این الان چسبیده به پلان رفرنس پلن شما اگه بخوای این رو فاصله بدی اینجا یه عددی رو تایپ میکنی، مثلا 200 میای بیرون یه کلیک کنی این به اندازه 200 فاصله میگیره. با میلیمتر 200 میلیمتر از رف لول من. درست شد؟ اوکی. حالا اگر من بیام روی این شکل یه اکستروژن اند میبینم، این در حقیقت داره میگه انتهای این قطعه که ترسیم کردی تا رفت لول تو 250 تا الان فاصله داره. حالا باید دارم این فاصله بیشتر کنم که بعدم خواسته توضیحاتم بدم. ببین الان کردمش 500 یعنی اینجا انتهای این تا اینجا باید 500 تا باشه. ببینیم با هم. خب 500 درسته. حالا الان اون دپث بود که عمق قطعت بود میشه فاصله 200 و 500 یعنی 300. نگاه کن خودش عددش عوض شد. پس برای تنظیم این ضخامت، عمق، ارتفاع قطعت شما میتونی یا دپثت رو تعیین کنی یا اکستروژن اندت رو تعیین کنی. مثلا اگر من اینجا این خیلی نکته مهمیه دقت کنید، من اگه اینجا رو کنم 200 این فاصله 500 من میشه 400 چون من 100 تا از این کم کردم از بالا کم میشه. ببین پایین قطعه دست به اکستروژن استارت نمیخوره همینجا میمونه از بالا کم میشه. دقت کنید ببین این شد 400 این 200 موند. حالا یه
جالبتری با من اینو کنم یک چی میشه؟ الان شد این 201 این 200 یعنی اندم 201 این 200 منفی بدم ببین این اومد به سمت استارت بالا موند انده اومد پایین منفی رفت 100 تا حالا اندش فاصله داره 200 تا استارتش فاصله داره. خب برگردیم پاورپوینتمون. ببینید گفته بودیم که توضیح گزینه ورک پلین رو بهتون گفتم. اگر دپ رو تغییر بدیم اکستروژن استارت تغییر نمیکنه بلکه اکستروژن اند تغییر میکنه. درست شد؟ چطور میشه فهمید کدوم رفرنس پلان فعاله؟ ورک پلین رو بهتون توضیح دادم و توضیح این که چه موقع همه آیکونا غیر فعاله و اکستروژن استارت و اکستروژن اند رو بهتون توضیح دادم. جلسه آینده که پارت 2 این قسمت هست ما وارد قسمت گرافیکس میشیم. من بهتون ویزیبیلیتی گرافیکس رو بهتون میگم و بعد این سراغ متریال و ساب کاتگوری و این بخشایی که مونده رو من از منوی پراپرتیز به شما میگم تا پراپرتیز ترسیم های پنل فرمز برای شما تکمیل بشه. خب امیدوارم که استفاده کافی رو از این جلسه برده باشید. تا جلسه آتی شما رو به خدای بزرگ میسپرم. خدا نگهدار.